اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها. برا فرج زن و مرد. یا صاحب الزمان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لقضاء دافع ولا لأتى مانع ولا كصنعي صنع صانع وهو الجواد الواسع فترى أجناس البدائع وأتقل بحكمة السلائم لا تخفى عليه التلايم ولا تزيع عنده البدائع جازي كل سان ورائش كل غان وراهم كل زار. هر کی ناله بزنه تو بهش رحم میکنی و منزل المنافع والکتاب الجامع به نور الساطع و هو الدعوات السامع وللكربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب من بعد اشتياق دارم و اشهد بالربوبیت لك مقرا بأنك ربي وإليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأسلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين
فلم أذل ظائنا من صلب إلى ريم في تقادم من الأيام الماضية والغرول الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفي أنشأتني ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل سنك وسوابق نعمك فابتدأت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد یا ابا عبدالله در رحم بیبی حضرت زهرا بود پیغمبر وارد شد دید فاطمه داره گریه میکنه دخترم چرا گریه میکنی؟ بابا جان طفلی که در رحم دارم با من حرف میزنه. گو عزیز دلم جای تعجب نداره خودت هم در رحم خدیجه با مادرت حرف میزدی. گو بابا جان میدونم ولی من مادرم رو آروم میکردم من مایه آرامش مادرم بودم این بچه وقتی حرف میزنه من جیگرم آتیش میگیره. گو مگه چی میگه؟ گویی میگه امان المظلوم امان الغریب. بابا امروز از صبح یه حرف زدم هرچی آب میخورم تشنگی بردرم نمیشه. امروز ای میگه امان العطشان. ای قربون شما تا این جمله رو گفت یه وقت پیغمبر فرمود آری هم غریبه هم مظلومه هم شهیدم هم فاطمه جان بین دو نهراب با لب تشنه میکشن. بابا جان امام صادق علما نشستن امام صادق سندش کامل و زیارات امام صادق فرمود تا مادر ما این جمله رو شنید گفت بابا من این بچه ای که اینجوری به دنیا بیاد بکشنش نمیخوام. فرمود ولی دخترم همه دین خدا حیاتش وابسته به خون گلوی حسینته. ببین مادر چیکار کرده برای ما تا اینو گفت حیات دین وابسته به خون حسینه. گفت ماما دیگه حرفی ندارم راضیم ولی فقط بگو وقتی میکشنش من هستم یا نه. نه عزیزم نیستی شما هستی. نه حسنم هست. نه پس کی قراره براش گریه کنه؟ شاید اینو دارم زبان حالا عرض میکنم شاید فرموده باشه دخترم که اینم میشه دیگه از سیرش این بیرون میاد. دخترم ناراحت نباشی خدا یه خواهری به حسین همه جا دوش به دوش برادر میره. یا بابدم حالا اونی که برا ماه الحمدلله خدا چه منتی سر ما گذاشته. فرمود دخترم آخر الزمان کی برا پسرت گریه کنه؟ الان میگم فاطمه جان آخر الزمان مردایی میاد
مادر بچه مرده برا حسین زجه میزنه. عجب، باریکلا. حسین لم تجدني خلقي ولم تجعل لي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سبيا وحفظتني في المهد طفلا سبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وأتفت علي قلوب الحوازن وكفلتني الأمهات الربائب وكلعتني من توارق الجال وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استحللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابق الإنعام وربيتني زادا في كل يوم حتى إذا اكتملت فترتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألحمتني معرفتك ورفعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما زرعت في سمائك وأرزك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من خير الثرى لم ترز لي علي نعمة دون أخرى ورزقتني من ألواء المعاش وصنوف الرياش بملك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم علي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يملك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمال لعلومك علي وإحسانك علي فسبحانك سبحانك من مبدع معید حمید مجید. خلاصه از بچگی، از اون وقتی که من اصلا به حساب نمی اومدم، وقتی در رحم مادرم بودم، وقتی در مهدم بودم، روزی منو تو رسوندی، دل مادرمو به من تو مهربان قرار دادی.
همه نعمتی رو در اختیار من قرار دادی، به من منت گذاشتی، هر وقت صدات زدم جوابمو دادی، هر وقت چیزی ازت خواستم کارمو را انداختی. کل ذالک اکمال لعلومک علی و احسانک علی فسبحانک سبحانک من المبدع المعید الحمید المجید. تقدست اسماک و عظمت آلاک فأی نعمک یا الهی احصی عددا و ذکرا. اما ای عطایاک اقوم به شکرا و هی یا رب اکثر من ان یحصی العدود او یبلغ علما بالحافظ ثم ما صرفت و درات عنی. اللهم من الضر والضراء اکثر مما ظهر لی من العافیة والسراء و انا اشهد یا الهی. اینجا بی عبدالله وارد مقام شاهدین میشه، به تک تک اعضا و جوارح شهادت میده. و انا اشهد یا الهی به حقیقت ایمانی و عقد عظمات یقینی و خالص صریح توحیدی و باطن مکنون ضمیری و علایق مجاری نور بصری و اساریر صفحت جبینی. یا ابا عبدالله، امام زمانم وقتی میخواد سلام بده با تک تک اعضا و جوارح سید الشهدا سلام میده. برای همین داری شهادت میدی، قربون نور نگاهت برم، قربون پیشانیت برم حسین جان. داره با این نور نگاهش، با چشمش، با پیشانی شهادت میده به وحدانیت خدا. امام زمانم وقتی میخواد به این دوتا عضو سلام بده و روزه بخونه اینجوری میفرماید: جد غریبم تو دین و درفن خفیان الی رحلک و بیتک. ته گودال بودیم یه وقت چشای بیرمق تو باز کردی، دیدی زن و بچت بالای تل زینبی. همه وجود تو اضطراب گرفت یا ابا عبدالله و علایق مجاری نور بصری و اساریر صفحت جبینی و خرق مسار به نفسی و خزاریف مار نرنینی و مسار به سماخ سمی و ما زمت و اتبقت علیه شفتو. قربون لبای خشکیدت برم که همه ترک ترک شده بود از عطر. قربون اون لبایی که اون نالجیب با چوب خیزرال بهش جزارت اونم جلو چشم دختران و حرکات لفظ لسانی و مقرز علک فمی و فکی و منابت از راسی و مساق مطعمی و مشربی و حمالت ام رأسی و بلوع فارق عبال عنقی
و مشتمل علیه تامور و زدری. هر کدوم از اینام روزه های جدا داره. اجازه بدید من اینو فقط روزه شو بخونم، قربون اون سینت برم. وقتی اومدن پیش ابن زیاد ملون گفتن امیر تا زیر شکم اسبای ما رو باید طلا بگیریم. گفت مگه شما چه کردید؟ گفت ما 10 نفر بودیم، اسبامون رو نقاب زدیم، نعل تازه زدیم. نحن رززنا الصدر بعد زهریم. انقدر به بدنش اسب دوالیم. استخالی اگر از سینه او سالم ماند، حالم از ضرب سم اسب شکل در شکل. لذا بی خود نبود که وقتی دختر هر چقدرم بابا رو نبینه وقت بیاد بعد چند وقتم بیاد میشناسه. اگه خدایی نکرده یه اتفاقی هم افتاده باشه بابا رو ببینه زخمی برداشته باشه، خیلی ها نتونن شناسایی کنن، دختر میتونه شناسایی کنه. ولی وقتی سکینه اومد تو گودال هی به عمه میگم عمه این بدن کیه؟ صدا زده حق داری نشناسی، ولی بدن بابای غریبت حسینه. و ما اشتمل علیه تامور صدری و حمال عبل متینی بنیات حجاب قلبی و افلاد هواشی کبدی و ما هبته شراسیف و ازلایی و حقاق و مفاصلی و قبض عواملی و اطراف عناملی و لحمی و دمی و شعری و بشری و عصبی و قصبی و عظامی و مخی و عروقی و جمیع جواری و من تسج على ذلك ایام الرضایی و ما قلت العرض منی و نومی و یقظتتی و سکونی و حرکات رکوعی و سجودی ان لو حاولت و اجتهدت مدى الاعصار و الاحقاب لو امرت ان اؤدي شكر واحدة من عنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا والثناء التعرف العتيدا عجل ولو حرصت أنا والله الدون من أنعامك النحسي مدى نعمك سالفي وآلف ما حسرنا عددا ولا أحصينا أمدا هيهات عنا ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم ويلباك
وبلغت أنبياءك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاعتي ووسعي وأقول مؤمن الموقن الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في ملكه فيزاده فيما ابتدع ولا ولي من الذل فيرفده فيما سلم فسبحانه سبحانه لو كان فيهما آلة إلا الله لفسدتا وتفترتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكة المقربين وأنبياء المرسلين وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم. از اینجا به بعد شروع کرد هی سوال درخواست در حالی که از چشمای مبارکش اشک میریخت. قربونت برم حسین جان. اللهم اجعلنی اخشاک کلنی اراک. یه کاری کن من یه جوری از تو بترسم که انه دارم میبینمت. دیگه بعد از امروز دعای عرفه من ضبط آلودگی نرم، من سمت خطا نرم. و ازدنی به تقواک ولا تشغنی به معصیتک و خیرلی فی قضایک و بارک لی فی قدرک حتی لا احب تعجیل ما اخرت ولا تأخیر ما عجل. اللهم اجعل قنای فی نفسی. نمی فرماید قنا رو در مال من قرار بده، در پول من قرار بده. اگر نفس غنی نشه همه عالمم به ما بدن، باز دنبال چیز دیگه ایم. خدایا نفس ما رو مستغنی قرار بده. والیقین فی قلبی والاخلاص فی عملی والنور فی بصری والبصیرة فی دینی ومتعنی بجواری واجعل سمعی و بصری الوارثین منی وانصرنی علی من ظلمنی و ارنی فی ساری و ماربی. خدایا ظهور منتقم با عبدالله، ظهور منتقم همه خونه‌های به نغنا ریخته شده، اونایی که ظلم کردن، استکبار جهانی. خدایا به حق امیرالمؤمنین، به حق حضرت زهرا که اولین خون به ناحق ریخته از شیعه خون مادر سادات بود که بین در و دیوار ریخت.
خدایا فرج منتقم آل الله رو برسان و اقر بذلک عینی. اللهم اکشف کربتی استر عورتی واغفر لی خطیئتی واخسأ شیطانی وفک رعانی واجعل لی علی الدرجة العلیا فی الآخرة والأولی. اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سبيا رحمة بي وقد كنت عن خلقي غنيا. رب بما برأتني فعدلت فطرتي رب بما أنشأتني فأحسنت صورتي رب بما أحسنت إلي وفي نفسي عافيتني رب بما كلعتني ووفقتني رب بما أنعمت علي فهديتني رب بما أوليتني ومن كل خير آتيتني رب بما أطعمتني وسقيتني رب بما أغنيتني وأغنيتني رب بما عنتني وعززتني رب بما ألبستني من سترك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي. صل على محمد وآل محمد وعلني على بوائق الدور وصروف الليالي والأيام ونجني من أحوال الدنيا وكربات الآخرة واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض. اللهم ما أخاف فاكفني وما أحذر فقني وفي نفسي وديني فاحرسني وفي سفری فاحفظنی. یا ابا عبدالله دیگه راهی شدی با زن و بچت، خدا زن و بچت رو حفظ کنه. و فی اهلی و مالی فاخلفنی و فی ما رزقتنی فبارک لی و فی نفسی فذللنی و فی اعین الناس فعظمنی و من شر الجن والانس فسلمنی و بذنوبی فلا تفضحنی و بسریرتی فلا تخزنی و بعملی فلا تبتلنی و نعمک فلا تسلبنی و الی غیرک فلا تکلنی. الهی الی من تکلنی الی غریب فیقطعنی ام الی بعید فیتجحمنی ام الی المستضعفین لی و انت ربی. تو پروردگار منی، منو به کس دیگه حواله نده. به نزدیکایی که از من میبرن، به دورهایی که از همون اول منو خار میکنن، کفالت منو خودت به عهده بگیر. و ملیک و امری، تو زمامدار منی. اشکو الیک قربتی و بعد داری و هوانی علی من ملکت و امری.
إلهي فلا تهلل علي غضبك، فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك، ما سبالك غير عافيتك وزولي. فأسألك يا رب بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماء وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين، ألا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك، لك العتبى لك العتبى حتى ترضى قبل ذلك. دوباره بگیم بالحسین الهی علی. دیگه امرو بر نمیگرده ها، زن و مرد همه الهی علی. با هم بخونیم لا اله الا انت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس املا. یه جمله بگم خسته نمیشی وسط دو. ما این خانه رو برا همه محلم قرار دادیم، اگه خطاکارم بیاد به خونه خدا تو من اون محل قرار بگیره تا خارج نشده تو امنیته، ولی بمیرم پسر پیغمبر رو از حرم بیرون گردم، شبونه دست زینب و زن و بچه رو گرفت راهی کربلا. حسین جان یا من افعال عظیم الذنوب بعلمه، یا من اسبق النعماء بفضله، یا من ات الجزیل بکرمه، یا عدتی فی شدتی، یا صاحبی فی وحدتی، یا قیاسی فی قربتی، یا ولی فی نعمتی، یا الهی و الی آبائی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و رب محمد خاتم النبیین و آل الملتجبین و منزل التوراة والانجیل والزبور والفرقان و منزل کافها یا عین صاد و تاب یاسین والقرآن الحکیم انت كفی لا تعین المذاهب فی ساعتها و تزیق بی الارض برعبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين وأنت مغيل أثرتي ولولا سترك إياي لكنت من المفزوعين وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائي
ولولا نصرك إياي لكنت من المغلوبين يا من خس نفسه بالسمو والرفق فأولياءه بالزي يعتزون يا من جعلت له الملوك نير المذلة على أعناقهم فهم من ستماته خائفون يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وغيب ما تأتي به الأزمنة والدهور يا من لا يعلم كيف هو الله يا من لا يعلم ما هو إلا هو يا من لا يعلم إلا هو يا من كبس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء يا من له أكرم الأسماء يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا يا مقيز الركب ليوسف في البلد القاف ومخرجه من الجوب وجعله بعد العبودية ملكا يا رده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه و فنای عمره. همچین که اومد اسماعیل رو ذبح کنه ابراهیم، گفت بابا جان 3 کار انجام بده. چه کنم؟ گفت اول این که چشای منو ببند، وقتی میخوای گلوی منو ببری چشمم به چشمت نیفته. بعد اینکه بابا جان این پیرنمو وقتی ذبح کردی از بدنم بیرون بیار، برام مادرم ببر. مادرم بوی منو از این پیراهن استشمام کنه، دلش آروم بگیره. بعد بابا جان اگه میشه دست و پای منم ببند، همین که من جلوم فات دست و پا نزنم، جیگرت بیشتر نسوزه، خون گلوم نپاشه به شما جسارت و بیادبی نشه. امام باقر فرمود همچین که اسماعیل علیه السلام دراز کشید که حضرت ابراهیم ذبحش بکنه، تا ابراهیم این صحنه رو دید جیگرش آتیش گرفت. گفت قربونت برم بلند شو، اول عباشو زیر اسماعیلش بلگم، این بچه رو خاک نمونه. هر کاری کرد گلوی اسماعیل نمرید. بعضی ها نقل کردن رد این خنجر رو گلوی اسماعیل مون. علاما نقل نوشتن وقتی هاجر رد خنجر رو گلوی اسماعیل دید، 3 روز بعد دیگه طاقت نیاورد. جلاد صلی الله علیک یا ابا. وقتی رسید بالا سر علی اکبرش، دید داره پاشو رو خاک میگه. آدم یه وقتایی وقتی
اتفاقی براش میفته پاهاشو رو خاک میکشه، یا درد زیاد داره یا راه نفسش بسته شده. یعنی داشت میگو بابا من نمیتونم نفس بکشم. سید الشهدا دست انداخت، لخته های خون از گلوی علی بیرون آمده ای و ساعت 7 مرات 7 بار از جیگرش صدا زد ولدی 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 ولدی. اسم ما رو جزو زهرای پایین پات بنویس حسین جان، ما خیلی دلمون برا کربلا تنگه. من یقین دارم خیلی از این گریه کنا امروز اومدن اینجا به خانوم میگن یا حضرت معصومه للهی ما دستمون برا محرم خالیه. جان بابات موسی بن جعفری عنایتی به ما بکن. خانوم ما امرو هرچی روزه میخونیم داریم برا شما میخونیم. مگه که به چشم تو بیام یه نگاهی به ما بکنی. اندر منام، اندر اینم فضیلت امام حسین، اندر منام ذبیح یکی بود و زنده رفت. حسین جان ای 100 ذبیح کشته شده در منای تو، ای 100 ذبیح کشته شده در منای تو. و ممسک یدی ابراهیم ان ذبح ابنه بعدک بر سنه و فنای عمره. این خاصیت روضه امام حسین ها. 1000 سال دیگه به همین جای دعا برسن، همین روزه رو بخونن، مردم بازم داد میزنن. نه روزه خون باید به خودش بگیره، نه گریه کن که این برا خوندن منه یا این برا گریه من و حال منه. نه، این فقط برا امام حسینه. خدا این خاصیت رو در اسم ابا عبدالله قرار داده. فرمود هر مومنی منو یاد کنه اشکش جاری میشه. حسین جان به خدا رو هوس نمیگم، این رحمت خداست. وقتی اسمشو میبری این رحمت خدا میخوره به سر و صورتت، به بدنت. خدا میدونه. میگه امام صادق نفرمود گفت مثل من وقتی گریه میکنی برای حسین؟ گفت آره. گفت یه جوری گریه میکنم دیگه زن و بچه من به گریه میفته، دست از غذا میکشی. گفت مثل من بهت بشارت بدم دم آخر ملک الموت بهت راحت میگیره به خاطر گریه‌ای که بر جد غریب ما کردی. زن و مرد، اونایی که تو شبستانید، اونایی که کنار زرید، اونایی که تو صحنایید، بیاین همه بگیم دستمونو. هر کی با هر حاجتی اومده، مریض داره، گرفتاره، برای محرمش اومده، نمیدونم، هر کی برای هر حاجتش اومده، بیای یه جوری زن و مرد اربابمونو صدا بزنیم، بگیم خدا ما عزیزتر از حسین نداشتیم بیاریم در خونه، ما با حسین اومدیم. ناله بزن حسین. و ممسک یدی ابراهیم ان ذبح ابنه بعدک بر سنه و فنای عمره. یا من استجاب لزکریا فوهب له یحیی ولم بدع فردا وحیدا. یا من اخرج یونس من بطن الحوت. یا من فلق البحر لبنی اسرائیل فانجاهم
وجعل فرعون وجنوده من المغرقين يا من أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه يا من استنقذ السحرة من بعد طول الجهود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيره وقد هادوه ونادوه وكذبوا رسله يا الله يا الله يا بديع يا بديع لا ند لك يا دائما لا نفاد لك يا حيا لا حي يا محيي الموتى يا من هو قائم على كل نفس بما كسبت يا من قل له شكري فلم يحرمني وعظمت خطيئتي فلم يفزعني ورعاني على المعاصي فلم يشحرني يا من أفزني في صغري يا من رزقني في كبري يا من أيادي هلدي لا تحصى ونعمه لا تجازى يا من آرزني بالخير والإحسان وأورثته بالإساءة والعصيان يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان يا من دعوته مريضا فشفاني هر کی هر جای عالم مریض و مریضه داره چشمش به دار و شفای سید الشهداست هر کی تو این حرمه هر کی ما رو داره میبینه خدایا به نگاه ابا عبدالله همه مریضا رو شفا بده و عریانا فکسانی و جائعا فاشبعنی و عطشانا فاروانی و ذلیلا فعزنی و جاهلا فعرفنی و وحیدا فکسرنی و غائبا فردنی و مقلا فاغنانی و منتصرا فنصرنی و غنیا فلم یسلبنی و امسکت عن جمیع ذلك فابتدعنی فلک الحمد والشکر یا من اقال اسرتی و نفس کربتی و اجاب دعوتی و ستر عورتی و غفر ذنوبی و بلغنی طلبتی و نصری علی عدوی و ان عد نعمك و مننك و کرائم منك لا احصیها یا مولا با هم انت الذي مننت انت الذي انعمت انت الذي احسنت انت الذي اجملت انت الذي افضلت انت الذي اكملت انت الذي رزقت انت الذي وفقت انت الذي اعطيت انت الذي اغنيت
أنت الذي أغنيت أنت الذي آويت أنت الذي كفيت أنت الذي هديت أنت الذي أسمت أنت الذي سترت أنت الذي غفرت أنت الذي أغلت أنت الذي مكنت أنت الذي عززت أنت الذي علت أنت الذي أزدت أنت الذي أيدت أنت الذي نصرت أنت الذي شفيت أنت الذي عافيت أنت الذي أكرمت تباركت وتعالى فلك الحمد دائما ولك الشکر واصف الابدا. اینا تو بودی، من معرفی کردم خدای من، حالا خودم ثم انا یا الهی المعترف بذنوبی فاغفر لی. من خودم میدونم چه نامآلوده‌ایم، میدونم چه گناهی کردم، میدونم آبروی منو نبردی. به حق معصوم سلام الله علیه گناهای منو ببخش. انا الذی اسأت، انا الذی اخطأت، انا الذی اممت، انا الذی جهلت، انا الذی غفلت، انا الذی سهوت، انا الذی تمت، انا الذی تعمدت، انا الذی وعدت، وانا الذی اخلفت، انا الذي نكثت، انا الذي اغررت، انا الذي ترفت بنعمتك علي وعندي وابو بذنوبي فاغفر لي. حالا دیگه به سمتت برگشتم، انشالله راست بگم و توبه حقیقی کنم. یا من لا تضره الذنوب عباده، گناه بنده ها به تو ضرری نمیرسونه. و هو الغنی عن طاعتهم، تو نیازی به عبادت بندهات نداری. والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته فلك الحمد الهی و سیدی الهی امرتنی فعصیتک. تو به من دستور دادی ولی من نافرمانی کردم. و نهیتنی فارتکبت نهیک، پررویی کردم، جسارت کردم از اون چیزی که منو نهی کردی، من مرتکبش شدم.
فأصبحت لازا براءة لی فاعتذر. الان دیگه حالم یه جوریه، عذرم هم قبول نیست. همه چیو میدونستم و گناه کردم و معصیت کردم. ولا ذا قوة فانتصر فبأي شيء استقبلك یا مولاي. حالا با چه روی، با چه وسیله‌ای جلو تو قرار بگیرم؟ ابسمی با گوشم، ام به بصری با چشمام، ام به لسانی، ام به یدی، ام به رجلی. با کدوما؟ الیس کلها نعمک الدی. اینا همه نعمتای خودته. و به کلها عصیتک یا مولا. من با همه این نعمتا گناه تو رو انجام دادم. فلک الحجة والسبیل علی یا من سترنی من الآباء والأمهات ان یزجرونی. تو این گناه را از چشم حتی پدر و مادر منم پوشیده نگه داشتیم. یا رسول الله چرا اینقدر آزرده خاطری؟ عرض داشت بارالله، امت من گناهی انجام دادن، دوست ندارم جلو امتهای دیگه پروندهشون رسیدگی بشه، بقیه مردم بفهمن اینا چه گناهی کردن از امت من. میشه یه جوری باشه وقتی به پروندهشون رسیدگی میکنی فقط خودم و خودت خبردار باشیم. ندا رسید یا رسول الله، درسته تو رحمت للعالمینی ولی منم ارحم الراحمینم. به عزت و جلالم یه جوری به پروندهشون رسیدگی میکنم تو پیغمبرم متوجه نشینا چه کردم. این دیگه خیلی سخت داره. ببین من گناه چه خدایی رو انجام دادم. ارحم الراحمینم و به کل عصیتک یا مولا. فلک الحجة والسبیل علی یا من سترنی من الآباء والأمهات ان یزجرونی و من الاعشار والاخوان ان یعیرونی. گناه تو کسی به فهم سرزنشت میکنه، لذا فرمود اگر گناهی هم که نری پیش کسی بگی، فقط بین خودت و خدا سرتو بلند کن بگو غلط کردم، هر کاری کردم از جهلم بود وگرنه نیت مخالفت با تو رو نداشتم. و من السلاطین الیاقبولی ولو اطلعوا یا مولاي على ما اطلعت عليه مني اذا ما انظروني ولرفضوني وقطعوني فها انا ذا یا الهی بین یدک. حالا روبروت ایستادم یا سیدی، خاضع ذلیل حسیر حقیر. لا ذو براءة فانتظر ولا ذو قوة فانتصر ولا حجة فاحتج بها ولا قائل لم اجترب ولم اعمل سوءا وما اسلجه ولو جهدت یا مولاي ينفعني کیف ولا ذلك و جواری كلها شاهدة علي بما قد عملت وعلمت يقينا غير ذي شك عنك سائلي من عظام الأمور.
وأنك الحكم العدل الذي لا تجور وعدلك مهلكي ومن كل عدلك مهربي فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعفو عني فبعلمك وجودك و کرمک. با هم بخونیم تأثیرش انشاءالله بیشتره. لا اله الا انت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك إني كنت من المستغفرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المحللين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين. لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين. اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي لذكرك موحدا وإقراري بآلائك مهددا. وإن كنت مقرا عني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتأهدني به معها منذ خلقتني وبرعتني من أول العمر من الإغناء من الفقر وكشف الزور وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين. ولو رفدني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك. تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم لا تحصى آلاك ولا يبلغ ثناك
ولا تكافى نعماك. صل على محمد وآل محمد واتمم علينا نعمك واسعدنا بطاعتك. سبحانك لا اله الا اللهم انك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروه وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكثير وترحم الصغير وتعين الكبير وليس دونك زهير ولا فوقك قدير وأنت العلي الكبير. يا مطلق المكبل الأسير يا رازق الطفل الصغیر. میشه به اینجا برسیم نام باب الهوایج رو نبریم. یا رضی الحسین یا رضی الحسین یا رضی الحسین. 40 تا عاشورا خوند برای اینکه حاجتشو بگیره. امام زمان رو دید، شرفیاب شد، دست حضرت رو بوسید، آخر سر اومد بره، گفت لازم نبود انقدر خودتو به زحمت بندازی. یه روزه علی اصغر میخوندی ما کار تو را مینداختیم. یا باب الهوایج، این مردم گرفتارن، حاجت دارن، مریض دارن. یا باب عبدالله، در کربلا اولی که دیگه اگه آزاده باشه، آزادگی داشته باشه، همونجوری که سید الشهدا در گودال گفت اگه دین ندارید آزاده باشید. اگه کسی آزاده باشه اینطوریه، میگه دیگه اگه جنگم بوده شیرخوره که جنگی نداره. مظلومای غزه رو یاد کنیم. یه فیلمی تو این فضای مجازی پخش شده بود، جیگر آدم آتیش میگیره. خدا نکنه یه بابایی بچه رو امانت بگیره، بره این بچه رو براش یه کاری انجام بده، ولی وقتی برگرده این امانت خدشه. این بابا داشت رانندگی میکرد، تو غزه بود این فیلم، داشت رانندگی میکرد، بچه هم دیگه تموم کرده بود، خواست ببره این بچه رو به مادرش تحویل بده. داشت رانندگی میکرد، با یه دستش رو سینه این بچه میزد شاید نفس بچه برگرده. یا ابا عبدالله، آماده ای؟ گفت سخت در این لحظه ای که تو دشمن دلت برا حسین سوخته باشه کی بود؟ گفت دیدم بچه‌شو زیر هوا پنهان کرد. یا الله یا الله. اومد برگرده خیمه، دید رباب جلو در خیمه. دیگه روش نشد برگرده، دوباره برگشت زمد لشگر. هی میرفت و میومد، یه خطاب رسید، دعوا یا حسین این بچه رو رها کن، به ما بسپر. ماده دایه‌ای برای این بچه قرار دادیم، در آسمان ها این بچه رو سیراب میکنه. هی خونه گلو رو میگرفت، با آسمون میباشه. خدایا شاهد باش به صغیر و کبیر ما رحم نکردن. یا الله یا الله. خواهرایی که صدای منو میشنون، این روزه برای خواهرها جانسوزتره ها. دیگه ابی عبدالله
وقتی دید زن و بچه جلو در خیمه برنگشت، راهشو کج کرد اومد پشت خیمه با غلاف شمشیر یه قبر کوچکی رو کرد. تنها بدنی که کربلا دفن شده همین بدن بود. یا الله. بچه رو گذاشت تو دل خاک ابی عبدالله. یه وقت زنا دویدم، یه وقت سکینه اومد گفت رباب میخواد بچه تو خاک کنه، اگه میخوای برا بار آخر ببینی سری بیا. به به، این روزه برای مادرای شهدا. ببین این مادر شهید کربلا چجوری بود. تا رسید به حسین علیه السلام دستشو گذاشت رو شونه ابی عبدالله، گفت سرتو بلند کن ببینم خودت چیزی نشده باشه. هزار تا علی اصغرم فدای سره. به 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 به. حالا بگو حسین. به خدا این صدا جمعیت نیست، زن و مرد همه. حسین. یا انشالله هر کی حاجت داشت شک نکنه، به صلاحش باشه. الان از ناحیه حضرت علی اصغر عنایت میشه، اینا شک نداره. یا مطلق المکبل الاسیر، فرمود به دم المظلوم خون امیر شیرخور است. بابا هر کی اومده میدون رجز خونده، حتی عبدالله ابن الحسن که آخرین نفر بود اومد بالای گودال داد زد، گفت چی کار داری میکنی با عموم؟ شمشیر نداشت ولی داد زد. ولی شیرخوره دیگه گریه هم نمیتونست بکنه، سرش رو شونه بابا افتاده بود بیان. لذا به دم المظلوم، به دم المظلوم، بی خود نبود امام باقر فرمود قطره ای از خون علی اصغر مظلوم به زمین برنگشت که اگه برمیگشت همه اهل زمین و خاک میبلید. یا علی اصغر، یا مطلق المکبل الاسیر، یا رازق الطفل السقیم، یا اسمت الخائف المستجیر، یا من لا شریک له ولا وزیر. صل علی محمد و آل محمد و اعتنی فی هذه العشیة افضل موعد وعنلت عهدا من عبادك من نعمة توليها وعلى تجدد وبلية تصرفها وكربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئات تتغمد، إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير. اللهم إنك أقرب من دعي وأسرع من عجاب وأكرم من عفا وأوسع من أعطى وأسمع من سهل. یا رحمان الدنیا والآخرة ورحیمهما لیس کمثلک مسئول ولا سواک معمول. دعوتك فأجبتني وسألتك فأعطيتني ورغبت إليك فرحمتني ووثقت بك فنجيتني وفزعت إليك فكفيتني. اللهم فصل على محمد عبدك ورسولك ونبيك
وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين وتمم لنا نعمك وهنئنا عطاك واكتبنا لك شاكرين ولآلائك ذاكرين آمين آمين رب العالمين. اللهم يا من ملك فقدر وقدر فغفر ووصي فستر واستغفر فغفر يا غاية الطالبين الراغبين ومنتهى أمل الراجين يا من أحاط بكل شيء علما ووسع المستقيلين رأفة ورحمة وهلما. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه العشية التي شرفتها وعظمتها بمحمد نبيك ورسولك وخيرتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المنير الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين. اللهم فصل على محمد وآل محمد كما محمد أحل لذلك منك يا عظيم فصل عليه وعلى آله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين وتغمدنا بعفوك الله فإليك هجت الأصوات بصنوف اللغات فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك ونور تهدي به ورحمة تنشرها وبركة تنزلها وعافية تجللها ورزق تبسط يا أرحم الراحمين. اللهم أغلبنا في هذا الوقت ملجئين مفلحين مبرورين غانمين ولا تجعلنا من القانتين ولا تخلنا من رحمتك ولا تحرمنا ما نؤمله من فضلك ولا تجعلنا من رحمتك محرومين ولا لفضل ما نؤمله من عطائك قانتين ولا تردنا خائبين ولا من بابك مطرودين يا أجود الأجودين وأكرم الأكرمين إليك أقبلنا موقنين ولبيتك الحرام آمين قاصدين فإنا على مناسكنا وأكمل لنا حجنا واعف عنا وعافنا فقد مددنا إليك أيدينا فهي بزلة الاعتراف موسومة. اللهم فاتنا في هذه العشية ما سألناك واكفنا ما استكفيناك
فلا کافی لنا سواک ولا رب لنا غیرک نافذ فینا حکمک محیط بنا علمک عدل فینا قضاک اقض لنا الخير واجعلنا من أهل الخير اللهم أوجب لنا بجودك عظيم الأجر وكريم الزهر ودوام اليسر واغفر لنا ذنوبنا أجمعين ولا تهلكنا مع الهالكين ولا تصرف عنا رأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فأتيته وشكرك فزدته وتاب إليك فقبلته وتنسل إليك من ذنوب كلها فغفرتها له يا ذا الجلال والإكرام اللهم ونقنا وسددنا واقبل تزرعنا يا خير من سئل ويا رحم من استرهم يا من لا يخفى عليه غماز الجفون ولا لحظ العيون ولا ما استقر في المكنون ولا من تبد عليه مزمرات القلوب ألا كل ذلك قد أحصى علمك ووسعه علمك سبحانك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمدك فلك الحمد والمجد والعلو الجاد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأياد الجسام وأنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم اللهم أوسع علي من رزقك الحلال وعافني في بدني وديني وعامل خوفي واتق رغبتي من الله اللهم لا تمكر بي ولا تستدرجني ولا تخدعني وادرع عني شر فسقة الجن والإنس. سر و روی مبارکش و سید الشهدا به آسمان بلند کرد. دیگه اینجا یه جوری گریه می کرد که راوی نوشته که انهو در 2 مشک و باز کردن. اینجوری گریه می کرد. مردم امروز روز غریب کوفه هم است، روز شهادت مسلم ابن عقیل هم است. با هم بخونیم این فقرات دعا رو، هر کی میتونه و هنوز حالی داره برا مسلم هم عرض ادب کنیم. دیگه قافله ابی عبدالله را افتاد. این زن و بچه دیگه تو بیابونا بارن، از این منزل به اون منزل. خیلی ها به ابی عبدالله گفتن آقا نرو کوفه.
حضرت گفت نه من باید برم. جدم و در خواب دیدم و چه و چه و چه و چه. دست آخر میگفتن میری برو دیگه زن و بچه رو با خودت نبر. یه وقت زینب تا شنید این حرف رو میزنن از تو محمل صدا زد کیه میخواد منو از حسینم جدا کنه. من در میان محملم اما دلم جواست، این آخرین مسافرتم با برادر است. این دنیا به چی میارزه که کسی بخواد روش حساب کنه؟ دیگه عزیزتر از سید الشهدا داشته این دنیا؟ عزیزتر از زینب کبرا داشته سلام الله علیها؟ هر منزلی میخواستن بایستن خیمه بزنن، جوونای بنی هاشم می اومدن دور زینب و میگرفتن. میخواست سوار ناقه بشه، عباس زانو رکاب میکرد. علی اکبر دستم روز دوم محرم، اونایی که کنار عمه جان امام زمان حضرت معصومه هستن این روزه رو یادشون بیاد ما رو اینجا دعا کنن. عباس زانو رکاب میکرد، علی اکبر دستشو میگرفت، قاسم دور عمه رو که چیه؟ که زینب قرار سوار ناقه بشه. وقتی هم میخواست پیاده بشه دوباره همین بود، با جلال و جبروت عزت سلام و صلوات سوار ناقه میشد و پیاده میشد. ولی مردم خیلی طول نمیکشه. همین چند روز دیگه روز 11 محرم تک تک زن و بچه رو زینب خودش سوار ناقه کرد. اولین بار که شما توی خطری میفتی یا حادثه دیگه اولین بارش خیلی سخته. زینب تا حالا تجربه نداشته تنهایی سوار ناقه بشه. یه نگاه کرد به گودی قتلگاه، حسین جانم رو سوار ناقه کردم، دیگه نوبت سواری زینبه. حسین حسین حسین. آخر دعای خواهشم اینه هر کی صدا منو میشنوه با عزم جدی بیشتر، همت بلند، قلب خاشه، چشم گریان، همه با همین آخر دعا رو زن و مرد بخونیم. همه حوایج مد نظر، صدر همه حوایج الفرج امام زمان باشه. همه با هم یا اسمع الصامت یا ابصر الناس و یا اسرع الحاسبین و یا ارحم الراحمین. صل علی محمد و آل محمد السادة الميامين. وأسألك اللهم حاجتي التي آتيتنيها لم يزرني ما منعتني، وإن منعتنيها لم ينفعني ما آتيتني. أسألك فكاك رغبتي من الله، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك،
لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير يا رب. دست نیازه، همه دستای خالیشونو بیارن بالا. یا رب هر جا هستی دوباره عرض کنیم بالحجت الهی علی